بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید با برنامه‌های دینی، با مباحث ایمانی و با موضوعات دلایل نبوت پیامبر علیه السلام در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته به یکی از دلایل مهم نبوت پیامبر علیه السلام اشاره داشتم و عنوان شد بر این که یکی از نشانه‌های نبوت پیامبر علیه السلام سرعت استجابت دعای پیامبر علیه السلام و مبحثی داشتیم در مورد ابو هریره رضی الله عنه بر این که دعای سرور بشریت علیه السلام در مورد شاگرد خودش استجابت می شود و این شخصیت بزرگوار عبدالرحمن بن الصخر الدوسی که به ابو هریره رضی الله عنه کنیه داده شده و این شخصیت بزرگوار بنا به دعای پیامبر علیه السلام به یک ظرفی از علم و دانش تبدیل شده است. در این مورد بر این که ابو هریره رضی الله عنه خودش روایت می کند که به چه سبب و به چه علت من ابو هریره به یکی از راویان معروف مکثرین در حدیث معروف شدند. به چه سبب و علت که من نسبت به دیگر همکاران خودم از مهاجرین و انصار رضی الله عنهم جمیعا بیشتر روایت داشتم. خود ابو هریره رضی الله عنه در این روایتی که در صحیح مسلم آمده است در واقع بیان می‌فرمایند و این اسباب رو مطرح می‌کند که من شخص مسکینی بودم، از این بابت ملازمت زیادی داشتم با پیامبر علیه السلام و در مقابل مهاجرین و انصار رضی الله عنهم جمیعا در کارهای مختلف، در شغلهای مختلف، چه در زمینه تجاری وارد بازار می شدند و چه در زمینه‌های کشاورزی و آباد کردن زمینهای خودشان و یا چه در زمینه دامداری، به طور عموم بیان می کند که مهاجرین و انصار فعالیت‌های زیادی داشتند. با اینکه مهاجرین و انصار در کنار پیامبر علیه السلام بودند، در رکاب پیامبر علیه السلام بودند، برای دین مبین اسلام و برای رفعت دین مبین اسلام و برای نشر توحید و یکتاپرستی شمشیر زدند، متحمل سختی های زیادی شدند. مهاجرین و انصار بیشتر اوقات خودشان در و یا کل اوقات خودشان در زمینه نشر دین هزینه کردند. با اینکه مهاجرین و انصار رضی الله عنهم جمیعا مدت ایمان آوردنشان به پیامبر علیه السلام بیشتر بود. ابو هریره رضی الله عنه در اواخر سالهای نبوت پیامبر علیه السلام، تقریبا در اواخر سال هفتم هجری ایمان می آورد، یعنی مدت 3 الی 4 سال فقط در محضر پاک پیامبر علیه السلام شرف حضور داشتند.
اما مهاجرین و انصار در طول مدت 23 سال نبوت پیامبر علیه السلام در رکاب پیامبر بودند. در عهد مکی و عهد مدنی تمام این فشارها و سختی‌ها و دشواری‌ها متحمل شدند. تمام آزار و اذیت‌ها متحمل شدند. تمام شکنجه‌ها متحمل شدند. به ویژه در عهد مکی، اون زمانی که هنوز ابو هریره رضی الله عنه ایمان نیاورده بود، هنوز بر ملت شرک بود، اما در همان عهد مکی از همان ابتدای بعثت پیامبر علیه السلام دیگر بزرگان مهاجرین و انصار امثال ابوبکر و عمر و عثمان و علی، طلحه و زبیر و عبدالرحمن و سعد و بلال و ابوذر و دیگر اصحاب رسول الله علیه السلام رضی الله عنهم جمیعا، اینها از همان ابتدا در صحنه بودند. اولویت اونها این است که از این دین محافظت کنند. اولویت اونها این است که در کنار پیامبر علیه السلام باشند و هر نوع آزار و اذیتی و شکنجه‌ای به دوش بگیرند، متحمل شوند، اما آسیبی به پیامبر علیه السلام نرسد. ایمان اونها، وفاداری اونها، اخلاص اونها به پیامبر علیه السلام چنین بوده است که خودشان آزار و اذیت ببینند، متحمل شکنجه شوند، اما کمترین آسیبی به سرور خودشان رسول الله علیه السلام نرسد. و واقعا هم چنین بوده. در روایت های زیادی و در کتب تاریخی اسلامی ما این ایثار و گذشتگی که داشتند ثبت و ضبط و قید شده است و از این بابت متوجه می شویم که الله ذوالجلال در آیاتی چند از عموم صحابه رضی الله عنهم و به ویژه از مهاجرین و انصار مدح و ثنا دارند. به اونها مدال میدهد. هدیه و مدال گرفتن از جانب الله عز و جل چیز کمی نیست، بیهوده گزاف هم نمی باشد. الله ذوالجلال به کسی مدال و اکرام نمی بخشد جز این که وفاداری و اخلاص اون شخص دیگر قابل مزایده نداشته باشد. اینجاست که الله واحد عز و جل به این نسل مهم، به این نسل بزرگوار این مدال میدهد که ای تاریخ گواه باش که من از این نسل اعلام رضایت میکنم. در چندین آیه در قرآن کریم داریم که رضی الله عنهم و رضوا عنه. بیهوده و گزاف نیست که الله واحد عز و جل از افرادی اظهار خوشنودی کند و اون هم در کتاب خودش ضبط و قید بفرماید، جز این که این افراد شایسته و لایق می باشند. این افراد تمام وقت خودشان هزینه اسلام کردند. و اینجاست که الان ابو هریره رضی الله عنه در این روایت چنین بیان می کند که مهاجرین و انصار در این زمینه‌های مختلف فعالیت داشتند. اونها اوقاتشان در واقع مملو و پر از فعالیت بوده. اما من ابو هریره یک فرد مسکینی بودم.
زمین زراعتی نداشتم که کشاورزی کنم، دامداری هم نداشتم. یک فرد مسکین و فقیری بودم که در نتیجه ملازمت بیش از حدی با پیامبر علیه السلام داشتم. از این رو روایت هایم نسبت به دیگر افراد مهاجرین و انصار بیشتر بود. سبب کثرت روایت های من این است که مهاجرین و انصار مشغول بودن و من فرد مسکینی بودم، ملازمتم با پیامبر علیه السلام بیشتر بوده. این روایتی که در صحیح مسلم آمده و ابو هریره رضی الله عنه در واقع از خودش صحبت میکند، در نشست گذشته خدمت شما قرائت شد و به اینجا رسیدیم که ابو هریره رضی الله عنه در این روایت چنین میگوید که و كنت اکثر مجالسة لرسول الله صلی الله علیه وسلم احضر اذا غابوا و احفظ اذا نسوا. میگوید که یکی از اسباب کثرت روایت من این است که در واقع من ملازمت بیشتری داشتم با پیامبر صلی الله علیه و سلم. زمانی که صحابه بودم من هم حضور داشتم و در غیاب دیگر اصحاب رسول الله علیه السلام، در غیاب اونها من هم حاضر بودم. و یک مزیت دیگری هم که داشتم، احفظ اذا نسوا، من اون چیزی که از پیامبر علیه السلام میشنیدم دیگر از بر میکردم، حفظ میکردم، دیگر فراموش نمیکردم. و این بر میگرده به همون اصل مبحث ما در این روایت. چه چیزی باعث شد که ابو هریره رضی الله عنه به یک هوش و ذکاوت خارق العاده مسلح شود؟ دعای پیامبر علیه السلام برای ابو هریره، استجابت دعای رسول الله علیه السلام برای ابو هریره. پیامبر علیه السلام برای ابو هریره دعا میکند. خود ابو هریره از او درخواست میکند که یا رسول الله برای من دعا کن به این که به یک ظرفی از علم و دانش تبدیل شوم. پیامبر علیه السلام برای او دعا میکند. در یکی از روزها ابو هریره رضی الله عنه در مسجد نشسته بود، به اتفاق چند تن از دیگر اصحاب. پیامبر علیه السلام وارد مسجد میشوند و اینجاست که پس از گفتگوی پیامبر علیه السلام با ابو هریره در اون مجلس، ابو هریره رضی الله عنه این وقت را غنیمت میشمارد و از پیامبر علیه السلام درخواست میکند که یا رسول الله برای من دعا کن. و اینجاست که دعا میشود و الله واحد عز وجل دعای پیامبر علیه السلام استجابت میکند. و ابو هریره رضی الله عنه به این گونه شخصیتی مملو از علم و دانش و شخصیتی معروف به مکثرین در حدیث تبدیل می شود. و چیزی که خود ابو هریره رضی الله عنه این را بیان میکنه، و احفظ اذا نسوا، یعنی طبیعی برای بشریت که یک انسان هر چیزی که بشنود اون را حفظ نمی کند. یک سری چیزهایی یادش می آید، یک سری چیزهایی در واقع حفظ خواهد داشت، اما یک سری چیزهایی هم فراموش می کند. ابو هریره رضی الله عنه با توجه به دعای رسول الله علیه السلام به این امر مهم در این زمینه مسلح بودند، برای اینکه ذکاوت زیادی داشتند، هوشیاری زیادی داشتند. تمام مواردی که از پیامبر صلی الله علیه السلام شنیدند حفظ داشته و این هم همونطوری که عرض به برکت دعای پاک پیامبر علیه السلام. بعد اضافه میکند
وإن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا يوما فقال من يبسط ثيابه حتى أفرغ من حديثي ثم يقبضه إليه فإنه لا ينسى شيئا سمعه مني أبدا. قال فبسطت ثوبي أو قال نمرتي ثم حدثنا فقبضته إلي فوالله ما نسيت شيئا سمعته منه. در این مورد خود ابو هریره رضی الله عنه بازگو میکند که چه چیزی باعث شد که من هر چی که از پیامبر علیه الصلاة و السلام شنیدم فراموش نکردم؟ دعای پیامبر علیه الصلاة و السلام. با توجه به این روایت این است که دعای پیامبر علیه الصلاة و السلام برای شخص ابو هریره و اینجاست که با توجه به سرعت استجابت دعای پیامبر علیه الصلاة و السلام ابو هریره رضی الله عنه اونطوری که میفرمایند فانه لا ینسى شیئا سمعه منی ابدا. پیامبر علیه الصلاة و السلام میفرمایند که اون کسی که الان آماده است که این کار کند و دعای من شامل حال او شود دیگر هر چیزی که از من بشنود فراموش نمی کند. میگوید من خودم را بستری آماده کردم برای این مورد و خودم را آماده کردم و خودم را بیمه و هزینه این کردم که از پیامبر علیه الصلاة و السلام موارد زیادی بشنوم، با پیامبر علیه السلام ملازمتی داشته باشم، با او بیش از حد و بیش از اندازه نشست و برخاستی داشته باشم و مواردی که بشنوم فراموشم نکنم. بعد میفرماید که از این بابت با توجه به این آیه کریمه قرآن کریم ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. با توجه به این آیه کریمه من ابو هریره اون چیزی که از پیامبر علیه الصلاة و السلام شنیدم برای نسل‌های آینده بازگو نمودم و وظیفه دینی و شرعی خودم این را میبینم. روایت تمام شد. ان شاء الله تعالی یک بحث دیگری هم خواهیم داشت در مورد رد شبهه بر تعداد زیاد روایت های ابو هریره رضی الله عنه. دشمنان ابو هریره چنین ادعا میکنند و میگویند که چرا ابو هریره در مدت این 3-4 سال بسیار اندک و کم این همه روایت داشتند. ان شاء الله تعالی همین موضوع به اتفاق یکدیگر به نشست آینده واگذار میکنیم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.